روزی ملا نصرالدین روی شاخه درختی نشسته بود و با اره شاخه‌ای که رویش نشسته بود را می‌برید. مردی از کنار درخت گذشت و این صحنه را دید. رو کرد به ملا و گفت: ای مرد، چه کار می‌کنی؟ ملا جواب داد: مگر نمی‌بینی دارم شاخه خشکی را از این درخت جدا می‌کنم؟ مرد رهگذر گفت: ملا، اگر به اره کردن ادامه دهی شاخه میشکند و از درخت به زمین میافتی. ملا بی توجه به صحبت مرد به کارش ادامه داد. مدتی که گذشت شاخه سست شد و شکست و ملا محکم به زمین افتاد. بلند شد و با عجله به دنبال مرد دوید. کمی دورتر او را دید و صدایش کرد. مرد ایستاد. ملا به اون نزدیک شد و یقه‌اش را گرفت. مرد که تعجب کرده بود پرسید: چه میکنی ملا؟ ملا جواب داد: همین حالا، بی فوت وقت به من بگو گنج کجاست؟ مرد که از رفتار و حرفهای ملا تعجب کرده بود جواب داد: مرد حسابی، من چه میدانم گنج کجاست؟ ملا یقه مرد را محکمتر گرفت و گفت: تو میدانی، حتما میدانی، چون تو غیب گویی. چطور دانستی که من از درخت خواهم افتاد؟ پس تو همه چیز را میدانی و باید به من بگویی گنج کجاست. مرد که دید حریف ملا نمی شود و تا چیزی که می خواهد را نگوید یقه‌اش را رها نمی کند، فکری کرد و با لبخند گفت: باشد، قبول، به تو می گویم گنج کجاست. این جاده را می بینی؟ آن را در پیش می گیری و آنقدر می روی تا آفتاب غروب کند. بعد جایی که سایه سرت افتاده را می کنی تا به گنج برسی. ملا به راه افتاد. رفت و رفت تا رسید به دو مرد کارگر که کنار مزرعه‌ای نشسته بودند و سفره‌ای پهن کرده و مشغول خوردن نان و نمکی بودند. وقتی ملا را دیدند به رسم ادب به او گفتند: ملا بفرما. ملای نادان هم بلا فاصله بر سر سفره نشست و هر چه که در سفره بود خورد و آن دو مرد گرسنه را مات و مبهوت گذاشت. کارگرها که از صبح روی مزرعه کار کرده و بسیار گشنه و تشنه بودند عصبانی شدند و ملا را گرفتند و تا جایی که میخورد کتک زدند. ملایی از همه جا بی خبر زیر مشت و لگد آنها فریاد میزد که آخر مگر من چه کردم که کتکم میزنید؟ کارگرها گفتند: مرد ناحسابی، تو باید میگفتی نوش جان، نوش جان، نه اینکه سفره ما را از غذا خالی کنی. ملا قبول کرد و قول داد که چنین کند. آنها رهایش کردند. ملا درب و داغان به راه خودش ادامه داد تا رسید به دو مرد که در حال کتک کاری و زدن همدیگر بودند. طبق درسی که گرفته بود ایستاد و فریاد زد: نوش جان، نوش جان. آن دو مرد که از کار ملا در تعجب بودند همدیگر را رها کردند و به جان او افتادند. ملای بدبخت زیر دست و پایشان فریاد زد که مگر من چه کردم که مستحق چنین زجری هستم؟ گفتند: مرد ناحسابی، وقتی میبینی جای شلوغ است و مردم در حال دعوا و کتک کاری‌اند باید بروی آنها را از هم جدا کنی و هر کدام را به طرفی پرت کنی تا دیگر کتک کاری نکنند، نه اینکه بایستی و بگویی نوش جان، نوش جان. ملا قبول کرد و آنها رهایش کردند. ملای بیچاره و زخمی به راهش ادامه داد تا رسید به دسته ای از مردم عزادار که جنازه ای را به قبرستان می بردند و بر سر و کله خود می زدند. ملا خیال کرد که دعوا می کنند و طبق درسی که گرفته بود رفت وسط جمعیت عزادار و هر کدام را به سمتی پرتاب کرد. جنازه از دست ملت به زمین افتاد و مردم عزادار عصبانی شدند و به سمت ملا حمله کردند و او را به باد کتک گرفتند. ملای بدبخت فریاد میزد که مگر من چه کردم؟ و مردم عصبانی گفتند: آخر آدم نادان،
وقتی میبینی عده‌ای دور هم جمع شدند و جنازه‌ای بر شانه دارند، باید بر سر و روی خود بکوبی و گریه و زاری سر بدهی، نه اینکه مرده را بر زمین بکوبی. ملا قبول کرد و با درد بسیار به راه خودش ادامه داد. حالا که من اینجام تا برای تو قصه بگم، تو هم اینجا باش و با سابسکرایب و لایک و کامنت های قشنگت از کانالمون حمایت کن. از قضا کاروان عروسی در پیش رویش دید و خیال کرد در کجاوه عروس جنازه است. پس بر سر راه کاروان نشست و شروع به گریه و لابه کرد و خاک بر سر خود ریخت. صاحب عروسی که این صحنه را دید، پیش ملا رفت و سیلی محکمی به گوش او زد و گفت: ای آدم احمق، چرا مراسم جشن و شادی ما را خراب می‌کنی؟ ملای از همه جا بی خبر علت خشم آنها را پرسید و صاحب عروسی گفت: وقتی کجاوه‌ای بر پشت عروس دیدی، باید برقصی و کل بکشی و شادی کنی، نه اینکه ماتم بگیری و خاک بر سر خود بریزی. ملا قبول کرد و به راهش ادامه داد. اتفاقاً در راه به کاروان حاکم شهر رسید و حاکم شهر در کجاوه‌ای بر پشت اسب در حال چرت زدن بود. ملای از همه جا بی خبر کجاوه را که دید، جلو رفت و با سر و صدا شروع به رقصیدن و پایکوبی کرد. شاه که چرتش پاره شده بود، با عصبانیت دستور داد که این مرد نادان را بگیرند و زندانی کنند. ملای بیچاره را به زندان انداختند. روز بعد حاکم شهر او را فرا خواند و ازش پرسید: بگو بدانم داستان این رقصیدن بیجا چه بود؟ ملا تمام حکایتش را برای حاکم تعریف کرد. اتفاقاً حاکم شهر دختری داشت بسیار زیبا و طناز، اما این دختر زیبا چون طوطی محبوبش را از دست داده بود، همیشه غمگین بود و اشک چشمانش بند نمی آمد. حاکم دلقک ها و شعبده بازهای سراسر کشور را به نزد خود فراخوانده بود، اما دختر زیبا نخندیده بود. دختر حاکم که از پشت پرده داستان ملا را شنید، از حماقت و جهالت این مرد بنای خندیدن گذاشت. حاکم که صدای خنده دخترش را شنید، بسیار شاد شد و به ملا هدیه و مال فراوان داد و او را بخشید.